یکی از مسائلی که در ارتباط با کار رسانه‌ای و همینطور کارهای فعالیت‌های اجتماعی و سیاسی همیشه مطرح هست، رابطه این دو هست و اینکه چطور رسانه‌ها پوشش خبری میدن فعالیت‌های فعالین سیاسی و مدنی رو، و بعضی‌ها هم نقد می‌کنن که شاید این نحوه پوشش خبری بتونه ضربه بزنه به فعالیت‌های اونها به دلیل شرایط حاکم بر ایران. شما و الان به ویژه در مورد جنبش زنان اگه بخوایم صحبت بکنیم، شما الان کار رسانه‌ای می‌کنی، خودت یک رسانه داری و در این حال فعال جنبش زنان هم هستی و جنبش زنان هم بارها مطرح شده که از بابت رسانه‌ای شدن شاید ضربه خورده، نه تنها جنبش زنان، جنبش دانشجویی شاید، که حکومت فشار بیشتری رو اونها آورده. فکر می‌کنی که چطور میشه این چالش رو حل کرد؟ یعنی هم پوشش خبری درست داد و هم آسیب نرسوند. ببینید، من یه چیزی رو بگم در مورد این که شما گفتید من هم کار رسانه میکنم هم فعال جنبش زنانم. کار رسانه‌ای من فعالیت جنبش زنانمه، یعنی که مسئله رسانه انقدر اهمیت داره توی این که بتونه یک موضوع حاشیه‌ای رو وارد، در واقع ما بهش میگیم پابلیک بکنه، وارد صحنه عمومی بکنه و وارد گفتگوهای در واقع فضای سیاسی و اجتماعی بکنه، که در واقع همین موضوع یه نیرو و عاملیت خیلی زیادی به رسانه میده. یعنی که خود رسانه یکی از عوامل مهمه برای گسترش مشارکت سیاسی و توسعه اجتماعی. بنابراین این که ما بیایم بگیم ما رسانه رو حذف کنیم از جنبش‌های اجتماعی، در واقع مثل اونی که ما بگیم ما صدای یک جنبش رو حذف کنیم، چون رسانه ها صدای جنبش‌های اجتماعی هم به یه معنی. ولی مسئله سر اینه که چجوری این صدا بتونه در واقع به بلندگوی اصلیش برسه و کدوم صدا برسه. یه چیزی که وجود داره مثلا در مورد کمپین 1,000,000 امضا که این بحثا هستش که خب رسانه‌ای شدن، به سرعت رسانه‌ای شدن کمپین باعث شد که رشد در واقع قارچی پیدا بکنه و به سرعت بزرگ بشه و خود این باعث بشه که این باعث نشد که ریسک‌ها بره بالا. این اتفاق دیگه ای رو توی کمپین 1,000,000 امضا ایجاد کرد و این بودش که باعث شد که زودتر از موقع که آمادگی داشت به لحاظ نهادی در واقع گسترش پیدا بکنه و در نتیجه رهبریت کمپین آمادگی اینو نداشت که بخواد به این بزرگ شدن بتونه خودشو هماهنگ بکنه. خب این رسانه این کارو میکنه، یعنی دخالت میکنه توی رشد و گسترش جنبش‌های اجتماعی و حتی انتخاب میکنه، گاهی اوقات انتخاب هم میکنه که خب با کدوم کار کنه با کدوم نکنه. این یه نگاهی بود که الان شما داشتی، اما با یه نگاه دیگه اگه بخوایم نگاش بکنیم، خب به هر حال پوشش خبری این جور فعالیت‌ها در داخل ایران که اتفاق نمی‌افته، بنابراین پوشش خبری این نوع فعالیت‌ها عمدتاً از بیرون از ایران انجام میشه و برای داخل ایران پخش میشه. خب همین این مسئله باعث میشه که ریسک این پوشش خبری بالاتر بره. اون کسی رو که باهاش مصاحبه میکنن، خیلی موارد پیش اومده فقط به دلیل اون مصاحبه توجه جلب شده و بعد بازداشت شده. ببینید، یه روشای مختلف دیگه برای پابلیک کردن قضیه وجود داره. من فکر میکنم همه ما راهش رو پیدا کردیم بیرون از کشور، یعنی که اینی که صدا ناشناس باشه، اینی که نوع اصلا صورت ناشناس باشه، ولی اینکه خبر رو ما حذف کنیم یا پدیده رو، مثلا اینکه بچه‌های 9 ساله توی روستاهای اردبیل دارن ازدواج میکنن، این رو حذف کنیم به خاطر اینکه فعالین اون مثلا حوزه حقوق کودک دچار مخاطره میشه، این اتفاق اصلا نمیتونه بیفته توی رسانه. یعنی گله در واقع به نظر من نابجایی نیست برای حتی گسترش جنبش اجتماعی، ولی شاید بیشتر بحثای روشیه. ما روی روشامون شاید بیشتر باید تغییر ایجاد بکنیم، نه توی پابلیک کردن مسئله. خب بعد اون روش ها فکر میکنه اگه یکی دو موردش رو بخوای سریع بگیم، مثلا ببینید ما صدا میگیریم و صداهای ناشناس میگیریم از خب ولی آدم چون از اون حوزه میاد، احتمال اینکه برن سراغ اون فعالان اون حوزه خب خیلی زیاده. اینکه خب از کجا خبر درس کرده یا کیا دارن این خبر رو منتشر میکنن؟ خب در مورد اگه اون بحثی که تو در مورد مسئله حقوق بشر ممکنه بگی که اونجا معمولا خانواده ها میان جلو، خانواده اون فرد زندانی سیاسی میاد و حرفایی که من از مثلا وکیلش و افراد مختلف بزنم خود خانواده میزنه، چون حق داره در مورد بچهش صحبت کنه. اگه مثلا در مورد یه اتفاقی که داره توی محله میفته، یه ناشناس میاد تلفنی در موردش حرف میزنه،
یا مثلا یکی که تو اسکایپ حرف میزنه زاویه صورتش رو یه جور دیگه تغییر میده. ولی یه چیزی رو من بگم، اصولا کسایی که در واقع با رسانه های آلترناتیو مثلا مثل رسانه شما، مثل رسانه ما صحبت میکنن، اینا اتفاقا اونجوری نیست که خطری براشون وجود داشته باشه. اصلا تو تجربه من خطری براشون وجود داشته باشه تا مثلا رسانه های مثل رسانه مینستریم مثل بی بی سی و وی او ای و اینا که چون خیلی وابستگی سیاسی خیلی مشخصی دارن مثلا به دولت های خارجی. در نتیجه شاید یکی از چیزایی که مهمه اینه که رسانه آلترناتیو جای خودش رو باید باز کنه. خب اما مخاطبی که اون رسانه هایی که الان شما ازش اسم بردی، اونا مخاطب عامشون خیلی گسترده تره. بله، ولی رسانه واسط باید بتونه صدا رو منتقل بکنه به رسانه مینستریم. یعنی که مثلا ما در مورد تجربه مهناز محمدی موقعی که میخواست بره داخل زندان، نیومد بره با یه رسانه خیلی مینستریم صحبت کنه، اومد با یه رسانه آلترناتیو مثل زنان تیوی صحبت کرد و ما موقعی که اینو تو شبکه‌های اجتماعی پخش کردیم، رسانه‌های دیگه هم استفاده کردن. کسی هم نیومد به ایشون بگه که تو چرا مثلا رفتی با مثلا رسانه‌های خارجی مصاحبه کردی. بنابراین من دارم میگم خلایی که الان وجود داره خلایی نیست که جنبش‌های اجتماعی دوست ندارن پابلیک بشن. موضوع اینه که ما رسانه‌های آلترناتیو جامعه مدنی که متعلق به خودشون باشه و در واقع به لحاظ چهارچوبی هم تو سطوح جنبش‌های اجتماعی کار بکنن و لازم داریم. من فکر می‌کنم که رسانه‌ای مثلا مثل والاویزیون یا زنان تیوی اینا باید جاشون زیاد بشه نسبت به رسانه‌های دیگه که این اتفاق بیفته. بسیار خوب، ممنونم از وقتت. قربان شما. خیلی.